اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. اول خو واقعی دشت پرچی د کابل کې تقریبا حدود 50 دانش آموز و جوانهای عزیز اسمو پیروکارای اهل بیت علیهم السلام به خاک و خون کشیده شد. این خدمت امام زمان علیه السلام و خدمت شما عزیزان ما تسلیت پیش منم. واقعی بسیار دلخراش و واقعی بسیار دردناک بود که هر انسانی که ضمیرش زنده باشه، هر انسانی که وجدان داشته باشه، اوی واقع را مزمت منه و برای واقع آواز بال منه. لیکن متاسفانه مشکلاتی که تمنی افغانستان مردمی از موره و قومی از موره درگیر کرده، او کلانترین مشکل ایه که انتشارات و یعنی منتشر بودن قوم و اختلافات درونی است. شما توقین یک قوم او وقت میتونه از کرایسیس و بحران خود را نجات بده یا یک بحران به فرصت تبدیل کنه که او بحران را متوجه شونه. سربراهان قومی حضرت در افغانستان بحران را اول خبر ندارم که صحیح معنی متوجه شدن یا نشده. بحران در ملی افغانستان هم ده تمام تزیه ها و تمام تحلیل هایی که دمزی ماهای آخر که مشود که امریکا درو و یکم مایی که باید یعنی یکم مایی که از افغانستان باید معرف بازو 11 سپتامبر تایم داد و عالم تقریبا درو نیروهای خو و فوج خو درو خارج بونه. خودی امریکا جرنل چی، خودی امریکا کلانهای چی و تزیینگارهای بسیار اونایی که فهمیده بودن، اونا گفتن که دمزی چند سال یا بعد از خروج امریکا از افغانستان خانه جنگی شروع میشه و مشکلات ایجاد میشه. و طالبان خودشی هم گفته بود که مو نمیلی که در خاک افغانستان آرامش باید، صلح و آرامش باید. ای از یک طرف که ای تزیه ها را و ای پیشنگویی را نه مردمی افغانستان متوجه شدن، نه مونایی که سر فهرست هستن و متوجه باید شونن که باید مو در کدام وضعیت گرفتار هستیم، نه اونها طرف از این چیز توجه کردن. در دمنی دشت پرچی که کابل است، ای چندین واقعه شده و ای اول نه واقعه هم نبوده، چندین حادثه رونما شده، چندین دانش آموزا و استودنت‌ها و نوجوانها و جوانها شهید شدن. لیکن متاسفانه طرف از این چیز توجه نکردن و او حالتی که و او بحرانی که افغانستان گرفتار شده بعد از خروج امریکا و امریکا نمیخواه که این مشکلات حل شونه در منی افغانستان و مشکلاتی که کدی چین در مسئله اقتصادی در که جنگ داره و در بر سر قدرت اقتصادی که جنگ داره و نمیخواه که افغانستان امن پیدا شونه، هرچند که خودشی در اون مورد چون که ناکام شد. بر از اون طرف ایندیا هم هسته، هندوستان هم هسته، در افغانستان بسیار مشکلات ایجاد مونه و همسایه ممالک دیگه هم هسته. لذا اونها هم همسایه ممالک نظرشی هسته در منی افغانستان. ما نمیخوایم که گو ملک را مخصوص بگم که اینها مقصر است، در جای خوی تزیه بیمانه که انشاءالله گو وقت بارشی گفتگو مونم. لیکن اصلی مسئله ایه که وقتی که مو روز روشن ولی معلوم هسته که در افغانستان مشکلات ایجاد میشه، خانه جنگی های مایه درو مو اونجی چرا برای سد باب ازو، مو چرا برای ازو که ازو بحران که مو روبرو میشی، برای ازو که مو مقابله کنی چرا مو آماده نمیشنیم. ما از محقق کابل، از محققی که آقای محقق است، ازو ما سوال منم، از آقای خلیلی سوال منم، از معاون دوم ریاست جمهوری اشرف غنی سوال منم که شما از هستین، که شما که قوم مونین، یعنی واقعا شما هیچ متوجه نشدین که وقتی که امریکا درو میگه ما مروم و تزیه ها درو میشه، تحلیل های درو میشه که در افغانستان مشکلات ایجاد میشه و بهترین و آماده ترین قربانی در منی افغانستان کی است عزیزانی من؟
مو مردم هستیم. چرا خبره که اینها منتشرن، چرا خبره که اینها اختلافات دارن، چرا خبره که اینها یک سربراه و یک لیدری و یک راهنمای صحیح ندارن، یک پیشوای صحیح ندارن که مردم را سمت و سو بیده، مردم را یک طرفی ببره که از مشکلات برشونه. مشکلات اقتصادی برای از مو هم ده، مشکلات امنیتی که هم کدر زیاد امنیتی مو روبرو هستیم. دمنی علاقه تاجیک ها حمله نموشه عزیزان من. یا د بیسود بیا حمله مشنه، یا د جاغوری باید حمله شونه، یا د کوچیا کسته حمله کنه در برای خانه و کاشانه ازمو، یا طالبان کسته حمله کنه در شهر کابل د دشت پرچی ولی جاها که خب ما درو مینگرنی که یک واقعه نشده، یک حادثه نشده، چندین حادثه رونما شده، لیکن متاسفانه مو طرفش توجه نکردیم. سربراهان توجه نکردن، سربراهان توجه نکردن، پیشوایانی که اونها خود خود راهنما میگیرن و خود خود یک لیدری قوم میگیرن، اونها متوجه نیستند. کجای موقع، کجای خلیلی، کجای او دیگه. شما انتشار را شما توخین عزیزان من، مو مردم در چقدر انتشار و چقدر منتشر و اختلافات گرفتار هستیم. وقتی علی پور در بهسود قیام مونه، برای جای خو قیام مونه، برای مردم خو قیام مونه، برای قوم خو قیام مونه، اونمونجی هم نصفی از حاضر مردم را ما میگن خلاف علی پور نظرات میده و خلافشی گپ میزنن، خلافشی گپ میزنن. ده امزی قوم را وقتی ما کدی امزی بعضی از برادران افغانی که ملاقات داشتیم، گفت و شنید داشتیم، این مینا هم نصفی ده خلاف علی پور بودک. گفت که مو د خلاف حکومت چرا بالشنی، مو د خلاف حکومت یک جور است، حکومت یک فاشیست است، حکومت یک ظالم است. اشرف غنی خلاف از مو چرا بالشنی، مو امزو گبای که قوم پرستایی که دمنی کویته موگه که مای مو برای حق و آواز بلند نکنی، مو د خلاف حکومت گو گب نزنیم، د خلاف حق خو د خلاف از اینکه حق مور بیده، مو د خلاف از باید گپ نزنیم، حرف نزنیم، باید احتجاج باید نکنیم. درسته او شرایطی که در کویته هست و او شرایطی که در افغانستان فرق منه. مو اینج نمیگی که اسلحه بال کنی، لیکن در افغانستان مسئله فرق منه. در او ناموس شمور در او برایش حمله کرده، برای زمینهایی شو حمله کرده، برای جوانهای شمور از در او گرفتاری، مستقبلی که اونها آینده قوم را یک جوان درست منه در دست های زو ممنوعین قوم، یک ملت او جوانها را شما گرفته رایه، جوانها در رو بروی شما پرپر شده رایه. این منجم دو دسته، سه دسته، چهار دسته هستین و میگین که فلان قماندان که بال شد چرا بال شد. خب علی پور در خلاف شما میگه یک بیسواده، یک فلان راننده بود، یک چی بود. خب بابا بال شده، برای حق و آواز بلند کرده، باید یک پارچه تمام باید برای حمایت علی پور آواز بلند میکردن، لیکن مدیدی آواز بلند نکردن. از زنی من کلانترین مشکلی که ما شما روبرو هستیم اینمی انتشار است. ما شما که روبرو هستیم اختلافات درونی هسته. البته اختلافات از خود وجوهات داره، اسباب داره، علتهای داره، عواملی داره که او در جای خوبی مانه. یکی از علتهای از اختلافات ایه که سربراه مخلص نیه، سربراه دردمند قوم نیه، سربراه دقم ازیه که ما برم چطور پول را چطور ما برای جیب خو کسته بیندازم، منافع شخصی خو ما چطور برسم، فامیل خو را و درجه یکی از فامیل های خونه ها را ما چطور در خارج برسندنم. مو مردمم جوانها و مردمی حاضر در افغانستان هم مو میگن که چون متوجه نیستن نمیدانم اونها مورن انمی افرادها را سربرای خود درست مونن، انمی افرادها را لیدر خود ماین مونن. همین تک دمنی کویچه است، منی کویچه میترسته زنی من. وقتی که ده حادثه ای که رونما مشنه، یگو واقعی که رونما مشنه، برای حق و یگو احتجاج کی مونه، اینمی بعضی از قوم پرستا مایا که قوم مونه برای حق شی، برای احقاق حق شی آواز بلند کرده. بعضی از افرادها، بعضی از علما یا بعضی از افرادهای مذهبی اونجی نه ظالم ریله میده، اونجی در جان ازی خود قوم میچسبه. از چندین سال، از 40 سال اینها ظالم ریله داده، در جانی مظلوم میچسبه. در هر واقعه، در هر حادثه، در هر حادثه در افغانستان هم میترسته.
مسئله علیپور گفتم اونجا میتر بود. ما یک زمان دیهات ما در استرالیا رفته بودم، یک جایش خوب نیه که مو منطقه رو بگم چون شاید معلوم شونه. اونجا رفتم شیشتم ماش خبر نبودم که یک برادر افغانی ملاقات شد و او ما درباره شهید عبدالمزاری بابا مزاری بسیار تعریفایش کردم که اینتر خدا شاید مرا بسیار شاک لگید، یعنی حیران شدم، تعجب کردم که درباره بابا مزاری شهید مزاری یک فهرست رایی نوشته کرد، مثلا از زبان خود که بابا مزاری ایتر کده فلان کده ظالم ظلم کده چیکار کده برای قوم. ما همینطور حیران مندم که یک آذری افغانی عمده خلاف شهید مزاری که لیدر یک قوم هست مردم را در یک طرف برده، او یک باره کسته میسنه، یک نفرم نبود، چندین نفره را ما در مختلف جاها دمزی بین طلبه ها هم دیدم، در استرالیا هم دیدم، در دیگه جاها هم دیدم، منی سوشل میدیا هم انسان کی منی فضای مجازی میبینه. عزیزانی من کلانترین مشکلی از مو مسئله ای است که مو شما یک پارچه نیستیم. شما تو که ما یک مثال میزنم، مثال یمن را، یمن پایلوج هستن، پابرهنه هستن در او کدی آل سعود مقابله مونه و چندین سال 4 سال 5 سال در او آل سعود که اسرائیل هم پس پوشی است، امریکا هم پس پوشی است، بعض از مغربی ممالک هم هست، ای پابرهنه ها را شکست دادن نتونستک. مو مردم چی کار مونی؟ مو مردم یا مایی در مهاجرت مونی در افغانستان، یا مهاجرت مونی در پاکستان پناهندگی میگیری، یا کس پناهندگی میگیری در استرالیا، یا پناهندگی میگیری در کشورهای اروپا. سختی و بدبختی ها را موری و طرف اروپا موری میگه که افغانستان امن نیه. اگر امزو زمانی شهید عبدالمزاری که مو اگر یک نکته‌ای که در نظر از ما هر وقت دربارش فکر مونم که در افغانستان اگر مردم همونجی مستقل مو بودن، گفتی سرزمینی از ماست، این زمینی از ماست، مو اینجی آبا و اجدادی از ماست، جد و امجدی از ما اینجی بوده. مو چطور کسا جایداد خو امیتر برای افغانا پشتون های لبیدیم، مو چطور جایداد خو زمین های خو برای تاجیکا لبیدیم، مو چطور خانه و کاشانه خو برای دیگه قوم ها لبیدیم. مو خود از مو کسته یک فکر قومی نداریم، من حیث القوم یک شعور نداریم، فرار اختیار مونیم. زمین های خو یا کسته میفروشیم یا زمین های خو کسته میتر در امان خدا میذاریم و موریم. از دیگه طرف مسئله طایفه پرستی رو بیا ببین تو، جاغوری در جان دیزینگی در جان دامرده، او در خلاف بیسود و در خلاف پشی و در خلاف شیرداخ و یک مشکلات طایفگی در منی افغانستان که ریشش در منی کویته در پاکستان هم رسیده، در استرالیا هم رسیده. یک در نظر از من یک مسئله بحران است، مسئله طایفه که نمیذاره ما یک پارچه شونیم و در مقابل ازی حمله های وحشیانه طالبان و دیگه داعش و القاعده و یا حکومت اشرف غنی مور که خود محفوظ بیلیم مسون بگذاریم او موری طایفه پرستی ها و اختلافات نمیله. تا طایفه پرستی و تا ای بیسوت، ای جاغوری، ای فلان، ای شیرداغ است، ای پشی است، ای مسکه است، تا ای افکار نمابین قومیزم باشه در هر جای باشه، چی در کویته بگر، چی در استرالیا بگر، چی در افغانستان بگر، مو پیش نمونیم از زنی من. مو من حیث القوم خود خورم و وجود خورا که نمیتونیم پابرجا بگذاریم، نه نمیتونیم. از او بعد همین قوم پرسته همون هایی که ملی گراهمونه خودش که بعضی اوقات ما گفتم در امریکا فرار کردن، در انگلیس کسته فرار کردن، در دانمارک کسته فرار کردن، در استرالیا فرار کردن، در اروپا فرار کردن. اونها علی داد از فریاد قوم میزنه. خب تو گرده تو کوره تو شکم تو پورسته در افغانستان رفته شیشته مای داد از فریاد قوم و ملت میزنی. تو برای طایفه پرستی که از بین ببری چقدر کار کرده؟ تو برای ازی که بای ملت را در افغانستان که جای تو است تو یک پاور یک جای کنی، یک پارچه کنی، چقدر کار کرده؟ سوای را در اندازی و سوای ازی که مذهب را باید در مقابل قوم و قوم را در مذهب قوم را در مقابل مذهب کسته بیرو دیگه کار نکرده افراد های قومی. از بعد وقتی که مسائل و مشکلات ایجاد شد،
این مشکلات اندرونی نه داخلی رو توجه نمیدیم. از ما که 40 لک یا 4 میلیون افغانی که در ایران زندگی من درباره وضعیت از نام صحبت مونیم. ما بیمانه این مسئله ما جداگانه صحبت مونیم که وضعیت افغانی ها در ایران چطور هسته. این بیمانه ما انشالله صحبت کردنی هستم درباره شی. مسئله اینیه که وضعیت فلان از در فلان کشور چطور هسته. وضعیت مشکل اصلی و اساسی اینه که ما خود ما برای از اینکه از بحران ها از کرایسیس ها ما خود بیرون کنم، ما خود از من حیث القوم ما چیکار کردم امی افغانیایی که بعضیایشی منی سوشال فضای مجازی که میده که مثلا ایران این قانون های سخت است، دانش آموزان مو دمنی یونیورسیتی دانشگاه نمیله مورا فلان نمیله فلان جای نمیله. خب یک قانون بهترین گفتم بهتری قانون افغانی بود. گفت در افغانستان امنیه لیکن ما آزاد خواستم. بیا در افغانستان زندگی کو، بیا در افغانستان زمین خود آباد کو، بیا برای یک پارچگی قوم کار کو، در مقابل پشتون ایستاده شو، در مقابل تاجیک ایستاده شو، در مقابل دیگران ایستاده شو، زمین خود آباد کو، کشاورزی خود آباد کو، صنعت بزن. حتی از کلان علما را ما میبینم بعض اوقات واقعا دمین جی دمزی قوم 80 سال 40 سال نشستی بنام یک آیت الله بسیار بزرگ خود خیالمونی تو نرفتی دمنی افغانستان کار نمونی. از بعد میگم فلان کشور قانونش تبعیض آمیز است. خود برای مردم از خود یک عملی اقدام نکردی. ما از یک کشور دیگه که یک توقعاتی مونی که او از خود یک هزار مشکلاتی دیگه داره که او بیمانه در جای خود که او ان شاء الله در وقت چی میگم. لذا راه نجات از معززان من، برادران افغانی که صدای از ما را میشنوین ایه که ما یک پارچه شونیم. عالم باید یک کدی عالم باشه، معلم باشه، مهندس باشه، پزشک باشه، کشاورز باشه، راننده باشه. ای طایفگی و ای طایفه پرستی و ای جاغوری و ای فلان اینا رو کنار باید بگذاریم. از زنی من باید یک پارچه شونیم و تقدیر قوم را به دست از خود بدیم، تقدیر قوم را به دست جوانهایی بدیم و از این جوانها باید محافظت کنیم که خدای نخواسته یک زمانی که درو جوانهای از ما دست ما میگیره، سوای پشیمانی و سوای از اینکه از صفحه هستی محو شونیم دیگه نصیبی از ما شما نشنه. خداوند متعال دعا همونم که ملت از ما را اتحاد و یک پارچه کنه و از این بحران ها پر کنه و آخر این دعا همونم که خدایا امام از ما را، امام زمان از ما را برای از ما برسان، ظهورش تعجیل کو که تا ای دشمن ها نابود شونه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.